سلام دوستان، امروز میخوام فصل 12 از کتاب از سکس تا فراآگاهی رو برای شما بخونم. امیدوارم این کتاب تا اینجا برای شما پر از برکت بوده و زندگی شما رو دچار تحول و حیات کرده باشه. امید دارم که این کانال برای شما مفید باشه و اگر برای شما مفید بود خوشحال میشم سابسکرایب کنید، لایک کنید و اون رو با دوستانتون به اشتراک بذارید تا در زندگی اونها هم حیات جاری بشه. دین فرار از زندگی نیست. دین نامی است برای در آغوش کشیدن زندگی به طور کامل. دین یعنی رویارویی تمام با زندگی. شاید به سبب همین سوء تفسیرها باشد که فقط مردان سال خورده علاقه‌ای به مذهب نشان می‌دهند، به معابد و پرستشگاه ها بروند و فقط مردان سالمند را در آنجا خواهید یافت. جوانان را در آنجا نخواهید یافت. چرا؟ فقط یک توضیح میتواند وجود داشته باشد. تا امروز مذاهب ما مذاهب مردمان سال خورده بودند، مذهب کسانی که به مرگشان نزدیک میشوند، کسانی که ترس از مرگ آنها را دنبال این موضوع میکشاند. آنها میخواهند بدانند که پس از مرگ چه چیزی وجود دارد. مذهبی که به مرگ میاندیشد چگونه میتواند این دنیا را مذهبی کند؟ نمیتواند. حتی بعد از 5000 سال آموزش مذهبی دنیا از بیدینی به بیدینی بیشتر فرو میرود. من اینجا از شما میخواهم کامل و تمام دقت کنید فرق بین مذهب و دین در چیست. با وجودی که از نظر معابد و مساجد و کلیساها و کشیشان، آموزگاران و مرتازان کمبودی در این سیاره وجود ندارد، ولی مردم آن قادر نبودند که مذهبی شوند و قادر هم نخواهند بود، زیرا خود پایه مذهب اشتباه است. پایه مذهب به جای زندگی مرگ شده است. به جای گلهای شکوفا نقطه توجه مذهب گور است. جای شگفتی نیست که اگر مذهب مرگ را قادر نیست قلب زندگی را به هیجان درآورد. مسئول تمام اینها کیست؟ در طول این 3 روز مایلم مذهب زندگی را مورد بحث قرار دهم و برای این نیاز است که نخست یک نکته کلیدی درک شود. تاکنون به جای فهمیدن و اکتشاف نیروی جنسی، همه کار برای پنهان کردن، سرکوب و فراموشی این حقیقت زندگی انجام شده است و اثرات نامطلوب این تلاش برای فراموشی و انکار آن در سراسر دنیا منتشر شده است. در زندگی معمولی انسان‌ها عنصر مرکزی چیست؟ خدا؟ روح؟ حقیقت؟ نه. در هسته درونی انسان‌ها چیست؟ در ژرفای قلب انسان کسی که هرگز در راه معنویت نبوده است و هیچ راه روحانی را نپیموده است چیست؟ نیایش؟ اخلاص؟ نه، ابداً. اگر به نیروی حیاتی یک انسان معمولی بنگریم، نه خدا را خواهیم دید و نه اخلاص و نه نیایش و نه عبادت و نه مراقبه. چیزی بسیار متفاوت را خواهیم دید. در عوض شناختن و درک کردن آن نیروی حیاتی چیزی سرکوب شده است و یادی از آن نمی شود و آن چیست که اگر هسته درون انسان را بشکافیم و تحلیل کنیم در آنجا یافت می شود. برای لحظه انسانها را کنار بگذارید. اگر به زندگی گیاهان و حیوانات نظر کنید، در هسته درونی هر چیز چه چیزی را خواهیم یافت؟ یک گیاه در اصل چه می کند؟ تمام انرژی آن صرف تولید دانه های جدید می شود. تمام وجودش، تمامی اساره حیاتیش درگیر شکل دادن و زادن تخم های جدید است. یک پرنده چه می کند؟ یک حیوان چه می کند؟ اگر از نزدیک به طبیعت نگاه کنیم در خواهیم یافت که فقط یک روند وجود دارد.
تنها یک روند است که با تمام قلب به پیش می رود و این روند دائم خلقت است، تولید مثل. رستاخیز همیشگی زندگی در شکل‌های جدید و جدیدتر. گلها تخم می دهند، میوه ها تخم می دهند و این تخم ها چه می کنند؟ تخم ها به گیاهان تازه بدل می شوند، به گلهای جدید و به میوه های جدید. اگر نگاه کنیم زندگی یک روند بی پایان از تولید مثل است. زندگی یک انرژی است که پیوسته درگیر تولید مثل است. همین در مورد انسان ها نیز صادق است. ما این روند انرژی را که پیوسته در تلاش تولید مثل است سکس نام داده ایم. این نامگذاری نامی بد به این انرژی داده است، نوعی سرزنش. این نام نوعی احساس محکوم بودن به انسان القا می کند. با تمام اینها در انسان ها نیز تلاشی مدام برای ادامه زندگی وجود دارد. ما این را جنسیت یا سکس خواندیم، ولی این انرژی جنسی چیست؟ از زمانهای دوردست امواج اقیانوس بر ساحل ضربه می زند. امواج وارد می شوند، در هم می شکنند و عقب می نشینند. باز هم می آیند و فرو می شکنند و بعد به عقب می روند. زندگی نیز در طول صدها هزار سال به صورت امواج بی پایان ضربان داشته است. به نظر چنین می آید که زندگی یقیناً می خواهد به نقطه صعود کند. این امواج اقیانوس، این امواج زندگی به نظر می رسند که می خواهند به جایی بالاتر برسند، ولی فقط با ساحل برخورد می کنند و نابود می شوند. موجهای تازه برمی خیزند، در هم می شکنند و پایان می گیرند. این اقیانوس زندگی میلیاردها سال است که در تپیدن است، در تلاش است برای بالا آمدن و هر روز دوباره سقوط می کند. چه مقصدی می تواند در پشت آن وجود داشته باشد؟ به یقین چنین می نماید که تلاشی برای رسیدن زندگی به اوجهای بالاتر وجود دارد. یقیناً به نظر می رسد که تلاشی برای درک ژرفای بیشتر وجود دارد. در این روند بی پایان زندگی به نظر می آید که یقیناً تلاشی هست تا زندگی های بزرگتری متولد شوند. دیری نمی گذرد، فقط چند هزار سال است که انسان روی زمین پدیدار شده است. بیش از آن فقط حیوانات وجود داشتند و حیوانات نیز مدت‌های زیادی نیست که وجود دارند. قبل از آن دورانی بوده که هیچ حیوانی وجود نداشته و فقط گیاهان وجود داشتند. و پیش از آن زمانی وجود داشته که حتی گیاهان نیز روی زمین نبودند و فقط کوهستان‌ها و صخره‌ها و رودها و اقیانوس‌ها بودند. و این دنیای کوهستان‌ها و رودخانه‌ها و اقیانوس‌ها مشتاق چه چیزی بودند؟ اینها تلاش می‌کردند تا گیاهانی تولید کنند و به تدریج، بسیار به تدریج، گیاهان وارد جهان هستی شدند. انرژی زندگی خودش را به شکل تازه‌ای متجلی ساخت. آنگاه زمین پوششی سبز پیدا کرد، گلها شکفتند. ولی همین گیاهان نیز زیاد به خودشان مشغول نبودند. خواست و شوق درونی آنها برای چیزی بالاتر بود. آنها مشتاق بودند تا حیوانات و پرندگان را تولید کنند. آنگاه حیوانات و پرندگان پا به دنیا نهادند. مدت‌های مدید کره زمین پر از آنها بود، ولی هنوز انسان‌ها در هیچ کجا مشهود نبودند و با این وجود انسان‌ها همیشه آنجا بودند، به صورت بالقوه در حیوانات و پرندگان، مشتاق شکستن موانع و در تلاش برای زاده شدن بودند. آنگاه در زمان مناسب خود انسان‌ها وارد جهان هستی گشتند. حالا وجود انسان‌ها برای چیست؟ انسان نیز پیوسته مشتاق خلق زندگی جدید است. ما این تمایل را سکس، نیروی جنسی یا شهوت خوانده ایم.
ولی واقعا معنای این شهوت در اساسش چیست؟